سلام به شما. امروز می‌خوایم یکم علیق بشیم توی نگاه مولوی به خدا و ایمان. اونم با کمک یه داستان خیلی معروف، یعنی داستان نوح و یه تحلیلی که از سید محمد حسینی داریم. هدفمون اینه که بعضی ایده‌های شاید یکم چالش برانگیز رو درباره باور، ذات خدا و حتی اهمیت اصل و نسب با هم بررسی کنیم. خب شروع کنیم؟ بله، بحث امروز دقیقاً حول همین محوره که چطور نگاه‌های عرفانی مثل نگاه مولوی میتونه درک معمول ما رو خب به چالش بکشه. و خیلی جالبه که این منبع هم از تشبیه استفاده میکنه، مثلا خدا مثل نیروی جاذبه است، هم داستان نوح رو تحلیل میکنه تا حرفش رو بزنه. انگار میخواد بگه شاید اون چیزی که ما فکر میکنیم، یعنی اون تصور رایج، کامل نباشه. یه جالب جاذبه رو میاره، میگه خدا مثل یه نیروه، مثل جاذبه، همه جا هست، بی‌طرف، رو همه هم یکسان اثر میذاره. این همون رحمانیت خداست انگار. اصلا کاری نداره تو دین چیه، کی هستی. مثالش هم همونه که مادر هیتلر هم اگه بیفته مثل مادر یه قدیس با همون شتاب میاد پایین. این نگاه خب یه نگاه تقریبا فیزیکی یا علمی انگار. از شما میخوایم به این جنبش فکر کنید. آره، نکته کلیدی همین تضادیه که منبع ایجاد میکنه. یعنی بین این نگاه خدایی که مثل قانون بی‌طرفه و نگاه‌های سنتی تر که خدا رو خیلی شبیه انسان میبینن. این یه جورایی به اون مفهوم خدای به قول معروف علمی مولوی یا حتی بحث وحدت وجود ربط پیدا میکنه که تو منبع هم اومده. یعنی چی؟ یعنی این ایده رو زیر سوال میبره که خدا ممکنه مثلا چون فلانی از فلان خانواده است یا خیلی دعا کرده یه قانون کلی رو براش عوض کنه. خیلی خوب، حالا بریم سراغ خود داستان نوح و پسرش کنعان. اونم از نگاه مولوی که این منبع تحلیل کرده. منبع اشاره میکنه به اون اعتماد به نفس کاذب پسر نوح که میگه نه من خودم شنا بلدم، من آشنا آموختم و سوار کشتی نمیشه. بله، اون قسمت خیلی مهمه. و بعد اون سوال تکان دهنده پسر از خدا، یعنی پرسش از ذات خدا. لم یلد لم یولد استی و از قدم، ناز فرزندان کجا خواهد کشید. داره میگه خدایی که نه پدره، نه مادره، نه فرزندی داره، اصلا میتونه بفهمه عشق بین والد و فرزند چیه؟ این به قول منبع مثل یه نقد روانشناختی میمونه. واقعا جالبه ها. دقیقاً، اهمیتش همینه. طبق تفسیر منبع، پسر داره توانایی خدای متعالی، خدایی که مثل ما نیست، برای درک تجربه‌های عمیق انسانی رو به چالش میکشه. مولوی انگار از همین دیالوگ‌ها استفاده میکنه تا سوالای بزرگ الهیاتی رو مطرح کنه. خیلی هوشمندانه. منبع حتی به اون بازی با کلمه لا تو هشدار نوح هم اشاره میکنه و ربطش میده به حلاج. نشون میده مولوی چقدر عمیق کار میکنه با کلمات. خب بعدش که پسر غرق میشه، منبع اون غم نوح و سوالش از خدا رو میاره. نوح به خدا یادآوری میکنه که قول داده بودی خانواده‌ام، یعنی اهل من رو نجات بدی. وعده فرمودی که خاندانم را رها بخشی. منبع اینجا یه تعبیر جالبی داره. میگه انگار نوح داره به خدا تیکه میندازه. نمیدونم، شاید از شدت غمه یا شایدم یه جور جسارته. و پاسخ خدا که منبع با ارجاع به قرآن سوره هود توضیح میده خیلی کوبنده است. میگه اینه عمل و غیر صالح، یعنی پسرت کارش درست نبود. فلا تسألن ما لیس لک به علم، از من چیزی که بهش علم نداری نخواه. و مهمتر این که اینه لیس من اهلک، اون اصلا از اهل تو نیست. اینجاست که منبع میگه یه تعریف جدید داده میشه. اهل بودن دیگه به خون نیست، به عمل صالحه، به کردار درسته. آها، پس نتیجه گیری اصلی منبع از کل این داستان اینه که مولوی داره از ماجرای نوح استفاده میکنه تا اون باور رایج رو که اصل و نسب مهمه، مثلا سید بودن یا از نسل پیامبر بودن، خب به طور جدی ببره زیر سوال. دقیقاً، کاملاً همینه. اگه تصویر کلی رو نگاه کنیم، طبق این تفسیر اهل بیت واقعی بودن یه چیز معنوی و رفتاریه، ارثی نیست. اینم با فکر کلی عرفا میخونه که میگن آقا نزدیکی به خدا و معرفت ربطی به قوم و قبیله و نژاد نداره. منبع حتی مثال افلاطون رو میاره کنار مولوی
و اون قسمت تکان دهنده ترش اینه که میگه اون الاغی که سوار کشتی شد چون تسلیم بود مقامش بالاتر از پسر نوح که نافرمان بود. حتی اگه پسر نوح از نظر خونی مثلا به قول امروزیا آقازاده یا سید محسوب بشه. بله دقیقاً، چون اون تسلیم امر الهی بود و پسر نوح نبود. عمل مهمه. پس خلاصه کلام، این تحلیل چالش برانگیزی که امروز بررسی کردیم این شد. بیایم تو پیش‌فرضامون شک کنیم درباره ذات خدا که شاید خیلی بی‌طرف‌تر از تصور ما باشه، درباره معنای ایمان که فقط حرف نیست، عمل و تسلیمه، و درباره اهمیت اصل و نسب که انگار در مقابل عمل صالح رنگ می‌بازه. همه اینا از نگاه مولوی به داستان نوح. خب حالا سوال اینه که این برداشت‌ها برای درک شما از دین و ایمان خودتون چه معنایی داره؟ و یه نکته آخرم برای فکر کردن بیشتر با توجه به حرفای این منبع. اگه تعلق واقعی و نجات نه با اسم و رسم و شجر نام مشخص بشه و نه حتی با ظاهر دینداری، بلکه با یه عمل صالح، یه حالت درونی واقعی تعریف بشه، اون وقت لازمه اصلی ارتباط معنوی چیه؟ یعنی فارغ از این که تو شناسنامه‌مون چی نوشته یا پیرو چه دینی هستیم، چطور میتونیم اهل واقعی باشیم یا اونا رو بشناسیم؟ این یه سوال اساسیه به نظرم.